سلام، من سارا هستم از کانال سارامون با یه ویدیو ارباب حلقه‌ای دیگه در خدمتتونم. بذارید بریم سراغ بحث خفن و جذاب امروزمون. مجموعه ارباب حلقه‌ها یکی از پرطرفدارترین داستان‌های تمام دورانه و سارون هم یکی از شناخته شده ترین شرورهای دنیای داستان هاست. ولی خب هیچ شروری بدون کمک خدمتگزارش نمیتونه موفق بشه. مهمترین خدمتگزاران سارون نازگلان. تو این ویدیو میخوایم در مورد نازگلا یا همون اشباح حلقه صحبت کنیم. بریم یه تریلر جذاب از نازگلا ببینیم، بعدش برگردیم سراغ معرفی کاملشون. از همه باید بگم اطلاعات خیلی زیادی درباره 9 سوارکار در دسترس نیست، ولی امروز سعی میکنم تا جایی که میشه معرفیشون کنم. تو عصر دوم سرزمین میانه، هنگامی که کلبرینبور و الفای آهنگر تحت نظارت اون حلقه‌های قدرت رو ساختن، سارون با حمله به آهنگرای ارگیون حلقه‌ها را ازشون گرفت. سارون 9 از حلقه‌های قدرت رو به پادشاهان، جادوگران و جنگجویان انسان داد، چون انسان ها آسون ترین گونه ای بودن که راحت وسوسه قدرت می شدن. 3 از این انسان ها اربابان نومنور بودن و یکی از اونها هم یکی از پادشاهان ایسترلینگ بود. این انسان ها با حلقه ها قدرتمند شدن و به ثروت رسیدن، ولی باز هم بعد از گذشت زمان یه جورایی از حلقه های قدرتشون متنفر شدن. ولی همشون کم کم تسلیم سارون شدن و به نازگل به معنای اشباح حلقه تبدیل شدن. نازگل‌ها موجوداتی فناناپذیر بودن و خیلی هم بیرحم بودن. صدها سال به سارون خدمت کردن، ولی بعد از نابودی سارون اونا هم یه جورایی از صفحه روزگار محو شدن. البته تو عصر سوم همراه سارون دوباره به سرزمین میانه برگشتن. بزرگترین و قدرتمندترین افراد اون نازگلا بودن. اورکا و موجودات دیگه که پلید بودن رو جمع کرد و تو قسمت شمالی کوههای مالود قلمرو پادشاهی آنگمار رو تأسیس کرد. او خودش به اسم پادشاه جادوگر آنگمار شناخته شد و البته هویت خودش رو به عنوان یه نازگل مخفی کرد. قبل از آغاز پادشاه جادوگر، قلمرو پادشاهی آرنور به خاطر درگیری‌های داخلی به مشکل خورده بود و به 3 قلمرو پادشاهی جدا تقسیم شده بود. پادشاه جادوگر آنگمار از این آشوب سوء استفاده کرد و جاسوسای فرستاد تا بیشتر آشوب درست کنند و فرصت رو برای حمله مستقیم اون فراهم کنند. آنگمار میتونست تمام قلمرو پادشاهی آرنور رو فتح کنه، ولی آرنور به کمک ارتشی از الفا به رهبری الرون باعث عقب نشینی اونا میشه و البته قدرتشون هم کمتر میشه. پادشاه جادوگر به مرور زمان ارتش خودش رو از نو ساخت و یه بار دیگه حمله میکنه که البته با یه اتحاد دیگه بین انسانا و الفا ارتش پادشاه جادوگر رو شکست میدن و قهرمان بزرگ الفا به اسم گلورفیندر اونو به سمت سایه ها فراری میده. البته گلورفیندر یه پیشگویی خیلی خفن میکنه و میگه که دنبال پادشاه جادوگر نرید، زمان نابودی اون هنوز نرسیده و به دست کسی نابود میشه که مرد نیست. دقیقا اشاره میکنه به اوین از روحان که توی فیلم ارباب حلقه ها اونو نابود میکنه. چند سال بعد پادشاه جادوگر بقیه اشباح حلقه رو
تو مردور دور خودش جمع کرد. همراه با اونا به میناس ایتیل حمله میکنه. اونجا را به میناس مورگول تغییر نام میده و به عنوان پایتخت و محل زندگی خودش انتخاب میکنه. اشباح حلقه تو گندور که در نزدیکی اونجا بود ایجاد ترس میکردن و در نهایت پادشاه گندور به همراه یه نفر دیگه به میناس مورگول میره تا پادشاه جادوگر رو به چالش بکشه. اما هر کسی که به اونجا میرفت دیگه بر نمیگشت و گندور بدون پادشاه مونده بود. نازگولا مشغول آماده کردن ارتش ساورون تو مردور شدن و وقتی ساورون رسما خودشو به مردم سرزمین میانه معرفی کرد، 3 از نازگولا به عنوان نگهبان به دژ دولگلدور فرستاده شدند. ساورون و نازگولا از مکان شایر خبر نداشتند که برای اطلاعات بیشتر پیش سارومان رفتن. سارومان هم به پادشاه جادوگر گفت که فقط گاندولف از شایر و مکان دقیق حلقه آگاهه. نازگولا هم برای پیدا کردن گاندولف به روحان رفتن. تو روحان اونا با کرمزبان خیانتکار ملاقات کردن. کرمزبان هر چیزی رو که میدونست به اونا گفت، از جمله موقعیت شایر. نازگولا تو مرز شایر به گروهی از رنجرهای دونه‌داین برخورد کردن. اونا سعی کردن رئیسشون آراگورن رو فرا بخونن، ولی خیلی از اونا به دست نازگولا کشته شدن. 3 از نازگولا به شایر فرستاده شدن تا بگینز رو پیدا کنن. آنگمار و بقیه به سمت شهر رفتن. یکی از نازگولا که به شایر رفته بود و معاون پادشاه جادوگر محسوب میشد کامل نام داشت. یکی از پادشاهان سابق ایسترلینگ ها و اون تنها نازگلی بود که دارای اسم بود. کامل و 2 نازگل دیگه تو بازیابی حلقه از فرودو بگینز با شکست مواجه شدن و پس از اون نازگلا به آراگورن و هابیتا حمله کردن. تو اونجا پادشاه جادوگر با تیغه مورگول که یه شمشیر جادویی و فاسد کننده هستش ضربه‌ای به فرودو وارد کرد و سر اونو داخل بدن فرودو شکست. آراگورن با آتیش به نازگولا حمله میکنه و آنگمار هم با این تصویر که وظیفه‌شو انجام داده اونجا رو ترک کرد. اگه فرودو به زودی کمک جادویی دریافت نمیکرد، سر تیغه مورگول راه خودش رو به قلب اون پیدا میکرد و اونو هم به یه نازگل تبدیل میکرد، ولی الرون به موقع اونو نجات داد. وقتی فرودو در حال فرار به سمت ریوندل بود، نازگلا اونو تعقیب کردن، ولی گلورفیندل دوباره اونا رو مهار کرد و جریان آب رودخونه که تحت فرمان الرون بود اسبای اونا رو با خودش برد. نازگلا بدون اسباشون دوباره به میناس مورگول برگشتن و تمرکز خودشون رو روی حمله به گندور گذاشتن. آنگمار ارتشی خیلی بزرگ به سمت شهر میناس تیرید هدایت کرد و نازگل‌ها سوار بر هیولای پرنده‌ای به اسم فلبیس تو نبرد شرکت کردند، ولی دقیقا معلوم نیست که این موجودات وحشتناک از کجا اومدن، ولی به احتمال زیاد ساورون اونا رو پرورش داده بود. پادشاه جادوگر آنگمار بعد از نزدیک شدن به میناس تیرید شهر رو با آتیش و سر قطع شده مردان کشته شده بمبارون کرد تا اینکه موفق شد دروازه اصلی رو بشکنه. تو اینجا اون با گاندولف سفید روبرو شد که سوار اسب شادوفکس بود و از ورود اون جلوگیری کرد. پادشاه جادوگر خندید و گاندولف رو مسخره کرد. بعدش اون با پادشاه تئودن که به تازگی سر رسیده بود روبرو شد. پادشاه جادوگر زخم مرگبار به پادشاه تئودن وارد کرد، ولی یه سوار به رهبر نازگل‌ها نزدیک شد و هویت خودش را برای اون آشکار کرد. اون زنی به اسم ایوین بود. پادشاه جادوگر یاد پیشگویی گلورفیندل افتاد که تو اون پیش بینی کرده بود که اون به دست کسی کشته خواهد شد که مرد نیست. برای همین نسبت به درگیر شدن با ایوین دو دل بود. ایوین به سرعت سر پادشاه جادوگر رو قطع کرد، ولی با ضربه سهمگین از یک گرز باعث شد دستی که با اون سپرش رو نگه داشته بود بشکنه.
اوین شمشیر خودشو تو بدن پاداش جادوگر فرو کرد. اونو کشت و پیشگویی گلورفینل رو محقق کرد. نازگلای باقی مونده تو دروازه سیاه مردور حاضر بودن و آراگون هم برای پرت کردن حواس سارون در حال کنترل کردن یه ارتش بود. وقتی سارون متوجه اشتباهش شد و پی برد که فرودو چقدر به نابود کردن حلقه نزدیک شده، به نازگلا فرمان داد با نهایت سرعت به سمت اون پرواز کنن و جلوشو بگیرن. ولی اونا دیر رسیدن و همین که حلقه نابود شد، کوه نابودی منفجر شد و نازگل‌ها و فلبیست هاشون هم نابود شدن. داستان 9 نازگل به پایان رسید. نازگل‌ها موجوداتی نامرئی و شنل های سیاه میپوشن تا شکل پیدا کنن. اونا حتی حرف نمیزنن مگر اینکه ضرورت داشته باشه و اونا به هر کسی که بهشون نگاه کنه بهشون ترس و وحشت میافکنن. جالبش اینجاست که تالکین کبیر نوشته بود دلیل خطرناک بودن اونا همین ترس عمیقیه که به بقیه منتقل میکنن، وگرنه هیچ قدرت فیزیکی خارق‌العاده‌ای علیه کسایی که از اونا نترسن ندارن. خب به نظرتون چطور بود؟ امیدوارم ازش خوشتون اومده باشه و از ویدیو امروز لذت برده باشید. تا یه ویدیو ارباب حلقه‌ای دیگه، دوستتون دارم. خدافظ.